خود دوستا که است پیش از اینکه ما مطلب رفلکشن خوره درباره ماه محرم که است پیش کنم دیگه ما که است میخوایم یک چند حقیقتا را که است روی دروشون بیل مطلب یک کانتکست که است برایش بدم و این کانتکست این است که تمام شما خبر نیست صرف ما میخوایم در عنوان یک یاد دهانی که است برایشون بگم. خب چیز میخوایم یاد دهانی کنم این است که ما امروز مطلب گوگل میکردم زمانی حضرت مطلب واقع عاشورا شده زمانه امام حسین مطلب وقتی شهادت چی مطلب 680 عیسوی که است مگبشر که است میزنی در 680 عیسوی که است آبادی دنیا که است تقریبا 200 میلیون بوده مطلب استیمیت دیگه و 7 سال که است مطلب 700 عیسوی که است آبادی دنیا که است 210 میلیون یعنی مطلب منی 100 سال منی قرن آبادی دنیا صرف کسته 10 میلیون کسته منیشی اضافه شده بوده مطلب شما شرحی گروثی پاپولیشن کسته بسیار رفتارش کسته مطلب سلو بوده. خب امام حسین کسته مطلب واقع عاشورا که شده او در 680 شده دیگه شما گفته میتونین که مطلب آبادی دنیا و 206 میلیون 206 میلیون 207 میلیون این طرف مدام منیزی رقم بوده دیگه امروز آبادی پاکستان صرف آبادی پاکستان وچم توتال آبادی دنیا مطلب حساب کنم 205 میلیون کسته بوده زمانه واقع عاشورا دیگه امروز صرف آبادی پاکستان کسته 230 میلیون کده زیاده یعنی 233 میلیون بازی کسته مگر 230 میلیون یعنی امروز صرف آبادی پاکستان کسته از آبادی پوره دنیا در زمانه حضرت امام حسین کسته زو کده کسته زیاده صرف آبادی پاکستان ما کسته کبش میشه دیگه شما خبر این که آبادی مسلمان منی انڈیا سر پاکستان کده زیاده ایرم شما خبر است بس مطلب صرف موجوده پاکستان کبش میشه بس همین پر شما مطلب منی زو بنگلادیش رو بگی یک کلان پاپولیشن دیگه اندونیشیا رو بگی یک کلان سنتر پاپولیشن دیگه مطلب هم مسلمان ملکار کسته ترو اب گپ میزنم دیگه البته از که شما عربی ملکار کنن که از نورت افریقا که عربی ملکا شروع میشه این ما تا باردر ترکیه را کسته مطلب تا نزدیکای یوروپ را دیگه ټچ منه دیگه چه خاص کلان یک بلوک ملکای عربا کسته منیزو مطلب کټه کټه ملکا مثل مصر هم است که بسیار پاپولیشن کسته زیاد است مراکش وری ملکی دنس پاپولیشن هم داره حتی منی نورت افریقا شما خبر نیکنم مسلمان ملکا هم است که آبادیش کافی زیاد بس دیگه نه صرف مسلمانان که آبادیشی منی نورت افریقا است منی میدل ایست است منی سنترال ایشیا است منی وست ایشیا هم کسته است دیگه در پوره دنیا کسته و در ملک تقریبا ما شاید نباشه که منیش کسته مسلمان آبادی نباشه دیگه خو چرا مطلب آبادی را در او تقابلش منم که مطلب زمانی حضرت محمد بخشش باش زمانی امام حسین کسته 200 حساب کنو 5-6 میلیون انسان پورا آبادی دنیا بوده مسلمان ها ما گپش نمیزنم لیکن امروز صرف پاکستان آبادی پاکستان پوری آبادی او زمان دنیا شکسته زیاد مسلمان خیلی از خاطر ازی ای قبر زدم که وقتی امام حسین علیه السلام قیام کرد و ایر شما خبرم ما خبرم و ایر چرکی هر مجلس که شما برن یعنی ما زیگی خو تایم روز را که مطلب آنلاین گوش چرکی لحظه ما مجلس نمیشه دیگه شما تمامی علما که است تمامی میگه به امام حسین که است میشه چیزش منه که امام حسین گفت که ما برای اصلاح جد که است یعنی بخشش باشه برای اصلاح امت جد که است ما قیام کردم یعنی مطلب مقصد قیام امام حسین که است اصلاح جد امت جد که است گفتم شد دیگه شما تو که اون زمان دیگه که امام حسین قیام کرد اگر توتال آبادی دنیا که 210 میلیون بوده خب آبادی مسلمان بسیار ریزه بوده چرا که زمان چاینا مسلمان نبوده یوروپ که استمانیش تو مسلمان پیدایش نمیتونست امریکا رو موجود حساب نمونی استرالیا و اندونیشیا و چیزار که چرا که زمان اینا دیسکاور هم نشده دیگه خب قد از دنیا که کٹ بوده و او تمام کلانترین امپایر مطلب خو ایران خو گرفته شده لیکن مسلمان خو نبوده دیگه لیکن سنترال ایشیا ټوټلی هیچ مسلمان د منیش کسته وست ایشیا منیش مسلمان نبوده
دیگه مطلب منی موجوده مسلمان ملکا صرف سیریه را مسلمان کسته گرفته ده، مصر کسته کم گرفته ده، لیکن مطلب گرفته خونی که اونا مسلمان شده بود. دیگه امروز که در فلسطین که ما امروز مرکز شدی جنگ، حتی این ایریه که سیریه و فلسطین ناچر که زیر دستی یا که مذهب نه پیگن بوده، پیگن مطلب بت پرست، یا اونا کسته کریسچن بوده، یا که مثلا نه یهودی بوده. دیگه و حتی که دمو علاقه که مسلمان بود، یعنی مسلمان حتی که منی خود ایران را گرفته ده، پوری مسلمان کسته کنورت نشد، کافی تایم لگید تا کسته نه مسلمان شد. یعنی امتی خودی حضرت محمد کسته در دور امام حسین بسیار ریزه بوده، بسیار ریزه. آبادی دنیا از امروز تا او زمان 8 گونه کلان شده، لیکن آبادی مسلمان از او کده بسیار زیاد کلان شده نسبت دزو کسته. یعنی امتی دزو نسبت که آبادی دنیا زیاد شده، از او کده آبادی مسلمان یا مطلب امتی حضرت محمد بسیار زیاد کلان شده، چرا که او زمان کسته آبادی دنیا خیلی 8 تایم کٹر شده، لیکن آبادی لیکن منی زو او زمان کسته خودی یک چول چیزی مسلمان بسیار محدود بوده. دیگه خب یک کمپریزن از خاطر ذکر کردم که آبادی خود زیاد شده و از او دور تیالی کسته دیگه مطابق از ما کسته مهم که مطلب تقریبا 13 صدی یا مطلب 14 صدی یا مطلب 1300 سال کم سے کم دیگه خود تیر شده. یعنی مطلب منی 1300 سال آیا واقعی اصلاح شده یا نشده، یعنی مطلب مین سوال است. خب بس یک خو مطلب این سوال است و دویم سوال است که خود اصلاح مطلب چی چیزه، اونورم خو باید کسی دیفاین کنی. دیگه مطلب ما از خاطر پیش از اینکه ویدیو شروع کنم گفتم که مطلب من تو کانتکست میدم، چیزش میدم، لیکن من گفتم مذهبی اسکالر نیم، دیگه ما مطلب گفتم مذهبی عالم دین نیم دیگه. موضوع خاطر که هر چیزی که ما میگم یک است رفلکشن شخصی از ماست، مطلب یک نظریه شخصی از ماست. دیگه شما گفتم که شما کم حوصله کرده گوش کنید که میتونه لینکش نه، چرا که موضوع که حساس است. خب کمپریزن کردی ایران گفتی که مثلا 1300 سال تیر شده، من 1300 سال تکنولوژی که است بسیار زیاد پیش رفته، مطلب دنیا بسیار بدل شده. زمانی امام حسین که است یا زمانی پوره امام حتی که است پابلیک ایژوکیشن نبود، یعنی مردم اسکول نمیرفت، کالج یونیورسیتی نمیرفت، چیزا نبود. امروز عام آدم تاش تعلیم یافته، یعنی مطلب مومنی عام آدم دیگه تعلیم یافته دیگه، شما گرد بارد شما تو این شرایط تعلیم که است بسیار بالا پوری جهان که است. علاوه از او که است کمیونیکیشن دیگه دور امام حسین که است مشکل که کوفیا که است مردم کوفه خط لیکای کرد برای امام حسین که است و امام حسین برای ازی که مطلب ویریفای کنه مسلم را رای کدت، مسلم به نقل دیگه شما استوریش خبره دیگه، ما شما چیز بگم دیگه تو که تاو خطا ده امام حسین ما امام حسین تابریزی کو ویریفای کنه خطا را چیز کنه مسلم را اینوان نماینده خرین دو کوفه که تو مطلب منش کمیونیکیشن چه خز گیپه رفت آمد و چیزی شی و دا قول چه خز قربانی میخواست بریزی کمیونیکیت کنه دور از مو خینه شما واتساپ وازنین مسنجر وازنین یک لازم مو سیکند که یا مطلب شما لایف مورن ولی یوتیوب لایف مورن ولی فیسبوک لایف مورن مطلب دیگه در تمام جای که شما که پخش نه صرف کمیونیکیشن پیش رفته، تعلیم که پیش رفته، آبادی مسلمانان کلان شده بسیار زیاد، مالی وسایلش که بسیار زیاد شده. اگرچه مسلمانان شاید یا امپایر ندارن لیکن در بدلش خو یک ملکه و هر کدام از ملکه که از امپایر زمان مسلمانان که چند بسیار زیاد طاقت داره دیگه. مسئله طاقت نیه خو مسئله آبادی نیه، مسئله تعلیم نیه، مسئله تکنولوژی نیه، تمام از این چیزا حل شده. پس سیچویشن اصلاح چیزه چرا که پیغام امام حسین که است 1300 سال شده برای ازو که او رو بفهمی دیگه. مطلب اینجا ما خاطر میگم که من اینجا اپینین از خودم بدم از فرد که است ما یک کنیز دیگه ما ایرم که است از ساینس که است چیزا نه اونم مطلب ما یک اینجا حساب کنی یک مثبت چیزا دارم، مطلب چرا که مای محرم است دیگه ما یک تنقیدی نگاه مذهبی ندارم. خب مطلب ما برای چیزا که است مطلب ما یک سیمپاتیک ویو که است اینجا دارم دیگه. باوجود سیمپاتیک ویو
دیگه همزو خاطر ما کسی را مذهبی لحاظ کسته تو کنم خو مثلا اصلاح هم که ما مگم کوشش منم که دیفاینم که منم مطابقی یک منطق نکنم مطابق لاجیک نکنم بلکه مطابق مذهب کنم یعنی گبر کسته ما اصلا اینجا بگم خب حتی که در مطابق مذهبی هم قصد که درک از ما دیگه شخصی درک از ما برای از اینکه بفهمی که مطلب اصلاح چیزه دیگه اوریجینال پیغام حضرت محمد را باید توف کنی چرا که امام حسین خود چگو جدا علیده پیغام نمیورد هم گفت ما کست امو پیغام را که حضرت محمد بردد برای مردم ما اصلاح جد امور ما میخوایم اوریجینال شد بیرون مردم ها ریمایند کنیم یعنی مطلب شیو پیغام که حضرت محمد بردد مردم ها از او را پس شدد دیگه حضرت امام حسین که قیام کرد مقصد چی بود که اونا ریمایند کنه یار شما زیرا برو بدر شدین واپس ولی زیرا خوب پیغام چیز بود دیگه او پیغام را که است شما هم خبر ما هم خبری تا امروز که است شما ریپیت کنین او پیغام ساده یعنی مطلب تکرار شی ساده لیکن فهم شی بعض اوقات سلب کنه پیش مردم زیاد چی مرم تا که دوری امام حسین علیه السلام هم شده یعنی مردمان نماز میخوان روزه میخوان روزانه تکرار میکرد لیکن از مفهوم شی از معنی شی از درک شی از شعور شی اونا سلب کرده اونا کسته پاشد خود چیز است او بنیاد چی صرف یک گفت نظر از من وست لا اله الا الله مطلب این گبر مردمان کسی بسیار تشیلو میکنن مطلب ما گفتم که ما یک رقم منطقی درو انالیسیس نمونم ما یک مذهبی انالیسیس منم لیکن ما هم فهم از خود خمانم دیگه من مذهبی منطقی مگه که معنی لا اله الا الله صرف اینیه که مطلب تو بگی ما مطلب بوتار پرستش نمونم یا که است ما یک مطلب یک شلوه مطلب یک سطحی معنیش است که تو بگی ما بت پرستی نمونم ما صرف که است پروردگار قبول دارم ما که است احکامش قبول دارم مطلب برایش نماز میخوان برایش قربانی میدم مطلب گپش گوش دیگه مطلب غلط کارانم خوب کارامونم ساده گپ دیگه مطلب ما دیتیل شما خبرن دیگه ما شما چیز بگم یک بسیار سطحی معنیش است اصل معنیش در نظر از من است که وقتی که تو میگی لا اله الا الله یعنی مطلب ما کست بغیر خدا کست یگو خدای دیگر کست قبول ندارم خو هیر خو مسلمان قبول داشت دیگه زمانی حضرت زمانی امام حسین هم کست همی گبر قبول داشت مسلمان مطلب شما خبر نیه که لوگ آدمایی که خلاف امام حسین که جنگ کردن صحابیه بودن یا اولاد صحابه بودن که در مقابل امام حسین خونه خو نبودن که مسلمان نبودن نه خو گو مشرک خو نبوده تا همش مسلمان بوده مطلب چی بوده که اونا نماز میخونده روزه میخونده ولی آخرت عقیده داشته خونه لا اله الا الله مفته پس او چیز بوده که مطلب اونا دیوییت کرده که امام حسین که در مقابل زو استاده شده ما که مفهوم شی میگرم مطلب شخصیه خو من گفت معلم دین نیم ما که است هیر نگین که مطلب تو درو دین انترپریت نیم مطلب شخصی ذاتی نظریه اسمه چیزی اسمه او مطلب لا اله الا الله در نظر از من یه است که تو میگی چرا که سوای از خدا یا گو کسی دیگه کست اختیار از ما نداره خو تقدیر از ما کست جور نمیتونه خو تقدیر از ما جور کردنی والا و اختیار شکسته او صرف ده ذات پروردگار مطلب تو که میگی ما سوای پروردگار پیش گو کسی دیگه که جوکاو نمونم جوکاو مطلب چی میست که تو تقدیر تو تعال شم نه که تو کش کس جوکاو نی مطلب چی است که تو تقدیر خود گیست زومی دی و ای تر یقین نی که مطلب تقدیر تر جور میتن یا تو اختیار تام اختیار تو او تا خود تعال گو کسی که تو کار می خاورس خو سودانی تو شورت ترم خو میدی مطلب یک حصه اختیار که مطلب از اون است که تو تام الاختیار کس تو جوان is he friendly Yes. okay thank you you too thanks دیگه اینش کسته یک بنچ مات میگله کسته میشنه کسته کم قدش مبندانو بده لیکنم کسته تو منی ای چرکی ستوری دراز بس موقع کسته منی خو مطلب سنسیتیو پارت منی بود که من خواستم منچی قدش ما کسته گاب دی دیگه اینج کسته مطلب او گبر که ما میخوایم بگم مطلب تشریح لا اله الا را کی کنم اینج مردم تو بوتینگ نداره طرف لیک نه
مرتما خدا آوازی من اونج مرتما کنده که آوازی من اینجا لیکن مرتما بوتم کرایه کده اونجا چیزا کده میشنه ما دیگه اینجا لبی لیک میشنم کست قدش مو بندار میکم دیگه ما کست چیزارم کست انجواینم. خب موری کست طرفی قصه لا اله الا الله که ما میخواستم گفتم مذهبی تشریح کنم که در نظر ما بنیادی مقصد امام حسین بود دیگه. ما خو مطلب از شخص که استم خب مطلب لا اله الا الله اینجی است در نظر از ما که پروردگار که است وقتی که انسان را خلق کرد، خب مطلب مذهبی تشریح وقتی که انسان خلق کرد او گفت ما فنفخت فیه روحی، مطلب دیگه ما منیزی که است روح خور که است انداختم اختیاری. مطلب پروردگار که است منی هر انسان وجود داره. فنفخت فی روح یعنی مطلب ما منیزی روح خور انداختم میر که است گبی پروردگار است. مطلب آیت قرآن است شما خودتون چون میتونین بورن معنیش پیدا کن سرچ کن پرسان کن. مطلب ما خوی ذاتی تشریح از ما است که منی هر انسان که است اختیاری مطلب روحی پروردگار است. یعنی هر انسان که است یک مینیچر فارمی چیز است ذاتی پروردگار که است. مطلب ما نمیگم که انسان که است خدای نعوذ بالله، نمیگم منی که است روح است مو خواص کی مطلب منی چیز است منی پروردگار. بس مطلب از است که وقتی تو میگی لا اله الا الله یعنی مطلب تو اختیاری از خود خور صرف ده اختیار است، تمام اختیار تو خود است. هر فرد خود چیز ذاتاً اختیار خور داره. چرا که منی هر انسان که است روح پروردگار است. هر انسان که است آزاد است، آزاده و او که است گو کسی دیگر که است حق را نداره که اختیار تمام اختیار تمام الاختیار شرکت است، تمام اختیار از او که است از دست چی بگیره. و هر کس که این کارمونه مطلب که اون نما توتال اختیارات را ما میگیرم و تو اختیار خود نداری، خود مختاری گو کسی که از پیشی میگیری او که است شکار شرک میشه. او که است خود جای پروردگار میره و اون که است از انسان آزاده تو باید برای حق خو تو باید مطلب لا اله الا الله این من جسه که تو برای حق خو باید استادش نی. تو بگی نه اختیار از ما صرف پروردگار داره و نماینده پروردگار بلی زمین ما خود مستم. مطلب تو اختیار صرف برای حد خود تو برای گو انسان دیگه نه. چرا که اگر تو بگی نه ما توتال اختیار گو انسان دیگر میگیرم بس تو خود درجه خدایی دادی. مطلب تو خود خور یک دانه بت جور کردی، تو خود خور کست یک یزید جور کردی، تو خود یک فرعون کست جور کردی. مطلب دیکتاتورشیپ کست مطلب معنی از است دیگه. مطلب یه خو اینترپریتیشن از ما است که مطلب در نظر از ما مطابق همون قصد که ما فهم از ما از مذهب است می است که مطلب منی هر فرد و او چرا که پروردگار خود چه گفته منی زی روح انسان است و از موم لا اله الا الله سوای خدا گو کس دیگه اختیار مو نداره و نماینده خدا صرف منی زمین که است هر فرد برای خود چی خود انسان است، خود انسان که است خلیفه پروردگار است بلی زمین که است و گو کسی دیگه نیه یا گو کس دیگه خلیفه نیه خو یا گو کسی دیگه که است بلی شی چیز نداره. و این منش که است یزید این منش که است غلطی یزید این منش شد غلطی معاویه این منش شد که مطلب او که است تمام اختیار جور شد مردم را زبردستی میکرد و اونمزو حق که است میخواست امام حسین محروم کنه و دیگرم که است محروم کنه د زور که است شبیت بگیره و دا امام حسین میگه که می آدم صحیح نیه. مطلب ما امیر که است قبول ندارم ایز لیدر قوم که است لیکن اون گفت نه ما که است میر زور زبردستی که است ما از پیش تو میگیرم بیات را که است یعنی مطلب تو خود اختیار نداری، ما اختیارات را از پیش تو سلب منم از فرد ما تو گفتم بس باید دیگه مر قبول کنی. اون مو چیز که است او بنیاد شرک لازمی نیست که مطلب تو که است یگو گبی یگو چیز بگی مطلب نرمال که مردم که است مگه او بسیار یک سطحی چیزش است. اصل این است که فردی آزادی و در نظر ما که است اسلام بسیار یک انقلابی چیز بود، مطلب یک انقلابی مذهب بود. مطلب یک ایسی دیسکشن ما تقریبا ختم کردم مطلب انمو ختم نکردم مطلب ما خالی رو دیفاین کردم می که مطلب امام حسین که مطلب قیام کرد که گفت ما برای اصلاح امتی جد خمادم مطلب شین می بود که امت شی که است د زبان خو گفت لا اله الا الله لیکن اونا که است سرخور که است د پیشی یک دنه تایرنت سرخور د پیشی یک دنه آدمی که مطلب گفت ما دیگر کس ما تمام الاختیار ما تمام اختیارات از پرشمور میگیرم مطلب د چیزا که دیگر امزو خاطر امام حسین وعده که نه اونا رو دوباره بگن نه اصل پیغام که مطلب جد ما ورده یا مطلب حضرت محمد ورده که هر انسان آزاده، هر انسان تمام الاختیار، هر انسان که خود چی اختیار داره، هر انسان اختیاری خود
در که تقدیر خور کست در دیست از خود جور کنه، خود چه فیصله از خود کنه، خود چه چیزی از خود کنه. دیگه اونو پیغام را کست مردم از پیش رفتد و یزید کست اور میخواست ترویج کنه و او کست امام حسین کست خلاف اینمزی چیز کست بغاوت. این مطلب یک ذاتی تشریح از ما است. باز مطابق همزو اگر آیا مو بیری دمنی مسلمان ملکا آیا مو شده پس شما کست سیچویشن افغانستان را کست شما پیش میگیرین که از منی نسبی آبادی را که مستم زنا میشه اونا را کست از تعلیم که محروم منه ای کست در نظر از ما تا گفتم معلم دین نیم که ایز فرد در نظر از ما که چر که هر انسان منی شروع پروردگار است و هر انسان آزاده هر انسان اختیار خواهی اینی کار که نامونه اینا کست شرک است بیشک است اونا بگم مو مسلمانی مو جهاد مونی یا تب رش بلا برود بلا هر کار که مونه کنه نماز بخوان روزه میخوان که وقتی که اونا نصفی اجتماع کست از تعلیم محروم مونه که مطلب یک حقی انسانیش است یک حقی است که پروردگار نرده اونا کست در شرک مونه اینچ کست در نظر از ما اونا شرک نه و ای عمل کست عمل یزیدی است و ای که دیگه ملکا شما میگرن کست که سپورت منه بیشک که مطلب اونا دعوی اسلامی منه چای که پاکستان است چای که ایران است مطلب چای که دیگه نیبرین کنتریز است مطلب عربی ملک است هر کس که مطلب اونا که دزی بنیاد سپورت منه اونا کس دمریم زی عمل کس قدزی شریک است دیگه یک نور کس یک اینی کس در نظر ما یک بدوخ مطلب ما صرف خاطر نور گفتم مرتکورم خوند مطلب اونا حق ووت نمیده حقی پارتیسیپیشن کی حق خود ارادیت نه نه حق ازی که مطلب اونا خودون چی اراده کنه خودون چی طرز حکومت میخواد چی رنگ ملک میخواد چی رنگ قانون میخواد جور کنه وقتی که تمام اختیارات در دستگیر مردم ها که میگیرن خود ازی که است یک شرک عملی شرک است در نظر ما دیگه مطلب که است عملی طالبان که است بسیار غیر اسلامی که است غیر اسلامی چی که بلکه مطلب شرک است در نظر ما. خب دیگه یعنی ثابت و دوم که است منی امت مسلمانان چیز فرق کرده او زمان که مسلمانان که آبادیش که بسیار ریزه بود نه این ما گفتم که آبادی زنا که بسیار زیاد پیلاو شده و یا که کانسپت امت او تر نمانده که مطلب زمان چرا زمان آبادی مسلمانان ریزه بود یا که کانسپت نیشن استیت سماده شما خبر کنه پاکستان است دیگه مو اسلامی قلعه لیکن او خو نمگه که مطلب مو ایرانی نمگه که مطلب مو سعودی نمگه که مطلب مو از افغانستان است یا مطلب که است مونم از بحرین است تو هر کدام شی از خود یک نیشن استیتس که است جوړ شده مصر یک جدا نیشن استیت مراکش یک جدا نیشن استیت است سعودی عرب علیده نیشن استیت است بحرین علیده نیشن استیت است ترکمنستان علیده نیشن استیت است پاکستان یک علیده نیشن استیت است اندونزیا علیده نیشن استیت است پس منی نیشن استیت که است او تقسیمی سیاسی گاه که مطلب یک طرف امام استاده و یک طرف که است مخالف امام استاده است او تقسیم که است ختم شده دور از مو که است تقسیم مفادات قومی است این چیز را که است مو که است برایش بسیار اهم است که دیستینگویش کنی که مطلب چرکی و خاص طور پر دور از مو که مطلب امام که است غایب است مطلب گفتم که مطلب ما یک مذهبی تشریح میگو منطقی ولا عقلی ولا تشریح نونم مذهبی تشریح از مویه است که مطلب امام غایب است و در زید دور که است او حق و باطل او ترنیه که مطلب شما میگن حال که است مو دوری قومی مفادات است مطلب تو خیران بریزی که مفادات قومی شی مطلب که است سوت منه دیگه اونا که است طالبان ساعت میده باز او جایی که مطلب مفادات قومیش که است سوت نمونه مطلب خلاف یک گروه دیگه اون چی که است اونا که است جنگ مونه مثلا طور پر ادمزی هیئت که مطلب می رنگه که مینا است منی سیریه مثلا هیئت تحریر شام که است مثلا قصد جنگ تو خدا یک جای قد یک گروه جنگ نه قد یک جای دیگه گروه که است جنگ نمونه چرا یک جای مفاد ملکیش است این جای که است مفاد ملکیش نیست دیگه تو کو ای که مطلب د زی دور از مو که است امت د زو کانسپت که است نمانده که زمان که است زمانی امام حسین یا حضرت علی علیه السلام بود د دور از مو که است نیشن استیت ماده امزی خاطر کانسپت امت مسلمه که است در نظر از ما معیار حق و باطل نیست این که است او صرف یک لوگو منده مطلب صرف یک
نعره منده د حقیقت کس د میدان کس هر کس باید کس مطابق مفادات قومی خبره مطلب یک اینترپریتیشن از ماست د دور مچر کی اصلاح کی مطلب تو منی اگر تو مطلب ما بری امت کس بالم شم د نظر از ما تو کس انج کس یک بسیار کټه جنگ و فساد کس میتن بریزو کس بال کنی و جنگ فساد چر که نیشن استیت سم ما کس ريزيست منه و تو جنگ کس تو د منی پوره مسلمانی ملکا کس تو پیلاو منی و نتیجه شم کس زیرو مشه لیکن اگر تو خود خور میری ده حد قوم خو میریم ما برای قوم خارن برای چیزی خارن اصلاح از خود خور کس محدود د قوم خو من نیشن استیت خو منی چانسی فساد چانسی جنگ کس بسیار کم میشه هر انقلاب کس نه او کس جنگ داره یعنی مطلب خود حضرت محمد کی عمادت وقت که اسلام را میره چرا که اسلام کس که انقلابی چیزا بود دیگه شما میگن دور خود حضرت محمد کس چندان جنگ شد دیگه مطلب بعد حضرت محمد کس مطلب اگر شما خبر نین که آخری جنگ که حضرت محمد آخری عمر کس که بود مطلب او یک لشکر جور کردد که پریزو کس یک بچه جوان را کس داشته به نام اسامه شما شاید استوریش کس خبر است دیگه همون روز که حضرت محمد کس که فوت منه صبحش که ابو بکر که مطلب خصوصی حضرت محمد مشه وقتی که مطلب بلی حکومت مشه مطلب شیر خلیفه که جور منن دیگه او لشکر اسامه را صبحش حکم میده که تو برو برای حمله دیگه اسامه کس مور د منی مسلمان ملکا چرک اونجا یک گروپ بغاوتا شده شما خبر هستن ور کس که مطلب ابو بکر که ای سونیس که خلیفه مشه او کس یک آپریشن کس شروع منه ترویمزی لشکری اسامه کس که شده مطلب اسامه کس د نظر من بچه خانده حضرت محمد چرکی بابی اسامه کس سیمنه مسلمانه مطلب اولنا مسلمان حضرت علی علیه السلام و دویمنیش کس بی بی خدیجه سیمنیش کس بابی اسامه است که او کس غلام حضرت محمد بده که مطلب وقت که مسلمان شیر آزاد منه اسامه بچی است دیگه حضرت محمد کس اون مو بچه نوجوان کس لشکر جوړ نه بس ابو بکر مطلب که خلیفہ مشور حکم میده و او کس د پوره سعودی عرب موجوده یمن بحرین موجوده بحرین کسته او ملیتری آپریشن شوزده دنه جنگا در شوزده دنه شما میتونید گوگل کنید شوزده دنه جنگان از بعد کستو بلی شام کسته حمله منه چرکی مطلب بابی اسامه کی کشته دنا قدگو لشکر شام زمانی خود حضرت محمد آخری سال عمرش کسته وقت که مطلب قد لشکر شام جنگ نه پس بابی اسامه کسته منی کشتم شه حضرت محمد مطلب یک لشکر کسته جور منه دیگه مطلب ما دیتیل زیر را میگم چرا که مطلب منیزی فرقه اختلافات زیاد میشه لیکن صرف اینی قضیه میخواستم بگم که هر چیزی که تو انقلاب منی مطلب انقلاب کسته او کسته نتیجهش جنگ ریال انقلاب که منیزو کسته همشه امام خمینی که ریال انقلاب کرد نتیجه زو کسته شما وش کردن نه صرف جنگ منی خود ایران شد بلکه قد عراق بلش حمله کرد و دمر پاکستان وش کردن که مدارس که جور شدت و از خاطر یک ریاکشن است یعنی مطلب ما چند روز پیش یکی از دیپلمات‌های ایرانی کس گوش میکردم مطلب ما نامش داده من در کو کس اگر کارش استعمال لینکش رینم دیتیلش کس رینم بریز ویدیو کس شامل من چیزش اگر گو کس سوال رای کنه د صورت سوال اگر اینترستید است دیگه بسیار کونه کار آدم پیر مرتکش ما نامش د ذهن میتیم فعلا نی الان که ما دوسری رو سپیش ور کس گوش کردم اینترویوش کس د فارسی و د تصنیم نیوز رو کس چیزا گفت ما کس زمان که ضیاءالحق زنده بود گفت ما کس میمان چی بودم ضیاءالحق کس متر که ششته دی بس ضیاءالحق کس گفت ما ضیاءالحق گفتم که شما کی در اون مدارس کس جور که در این دمنه پوره پاکستان که در شما پهلا منه مدارس را تو خود تو خو مطلب بلیزی چیزا نه عقیده داری نه خود تو در لایف استایل داری نه تو مطابق از وید نمیچلی مطلب تو که در اون نار پهلاونی او گفت تو کو مو نمیخواهی که مطلب کار کنی لیکن چرک شما در ایران انقلاب شدت و انقلاب که محدود نمونه در بادران نمگم که شما مطلب اینتنشنلی کردن انقلاب یکی چیزی است که خود محدود نمیتونه در بادران او خود به خود بادرار کراس نگم گفتو که انقلاب شما بادرار کراس کرده من پاکستان ما در بریزی که مورایش روک کنی مو که مجبوری که مدارس که جور کنی و اور که پهلاو کنی تو مطلب منی زودی که قد شیعه چیکار شد قد آذر چیکار شد مطلب شما 3000 قربانی شد شما پیشچی خود خوش کردن 3000 مطلب ما خود در راوند نمبر مگم از کده زیاد زخمی عایشی مطلب مهاجرت عایشی ناشر مولده منیش کست درو شامل نمونی لیکن هر انقلاب حقیقی که ما مطلب خود چیزا کسته و دیوم
چیز انقلابی است که بعض انقلابا مطلب اکثر انقلابا اونا کست چوچی خور مخوره، یعنی مطلب شما توقن که حضرت محمد وقتی که انقلاب کرد، خاندان حضرت محمد کست قربانی از این انقلاب شد. یعنی وقتی که امام حسین هم که وقتی که انقلاب کرد منیزو کست توخ بعد از امام حسین 4 انقلابات دیگه کست شده دیگه. خو گپ کست ما کست لپیت نم امید نم که ما کست مین پوینت کست گفته باشم، ما کست دوباره کست یک دفعه دیگه هم کست ریپیت منم تو امپورتنت گپ که تم مو یاد میگیری تمای محرم کست او است که اصلاح که مطلب در نظر از ما مطلب یک شخصی چیزی از ما اصلاح را که امام حسین میگفت او گپ را که امام حسین میگفت او است که تو اختیار خوره د دیست یکو بیجان چیز نمیدی مثل بطوری، تو اختیار خور کسته دیگری یکو انسانی دیگه نمیدی، تو اختیار خور کسته و تقدیر خور کسته تاول یکو تعویزو تاول یکو جادو تاول یکو چیز بکن دیگه، تاول یکو تر چیزا نمونی که مطلب چیز بگم دیگه سنسیبل نباشه دیگه. یک انسان طاقتور تو الله تو میگی ما نمیلم تو تقدیر از من فیصله کنی یا اختیار رو به دیگه چی که مطلب تو را چیزا کنی، چی که مطلب تو دیگه اختیار رو دگیره گو به جان آدم بیلی یا اختیار خورد تو تاویلی یا گو سوپر استیشن کسته تاول زو کسته کنی دیگه. اختیار انسان کسته دست خود انسان است و چرا مطلب مذهبی لاجیک شی است که لا اله الا الله سوای پروردگار کسته گو کسی دیگه پروردگار نیه، گو تامل اختیار نیه، یا گو کس نیه که تقدیر رو جور کرده و چرکی پروردگار خو تو قچیم خو نمیگرنی و مطلب نماینده پروردگار د بلی زمین خود انسان است. چرکی منی هر انسان روح پروردگار است و انسان کسته خلیفه پروردگار بلی زمین است و هر انسان خود چی آزاد است، خود چی کسته تقدیر خور اختیار خود داره و خود چی باید تقدیر خور کسته جور کنه و نو ریسپانسیبلیتی انسان است و در نظر ما یعنی مین پیغام امام حسین بود و مردمایی که کوشش مونه که اختیار دیگر بگیره اونا دیگه یا اونا رو بگه ما تقدیری دیگه مردم رو دست میگیرم، یعنی اختیار از نار کسته دست سلب مونه. اونا یزید زمان خسته، اونا فرعون زمان خسته، اونا خودون خوره مگه مو کسته پروردگار، اونا مطلب خود خدا دکلیر نده بلی زمین کسته و دور کسته تو باید کسته رزیست کنی. اینی کسته مین پیغام امام حسین است در نظر از ما و این مو مین اصلاح امت کسته منی نمزی است و دویم کبی است که مطلب ما سمرایز منم او است که امت یک کانسپت وری منده لیکن در منی عملی میدان دیگه نیشن استیت است و ای تیم کسته تمام مسلمان ده تمام جای کسته هر کس مفادات قومی خور کسته چیزا من دلیه ولی سیاسی کسته و در اینچ کسته جنگ حق و باطل نیه او مطلب ترکی مطلب یک طرف امام و یک طرف کسته ضد امام او چیز کسته دور اسمو کسته او چیز وجود نداره. هر کس کسته مفادات قومی خور کسته دمنیشی چیزا من هر کس که مطلب سوتیبل منیزو چیز است، لیکن در فردی لیول ما گفتم که مطلب بریزو معاشره که تو کوشش منی بریزو مفاد قوم است تو کسته بنیاد از فاوندیشن از لحاظ مذهب اسمو علمی است که هر انسان آزاده، هر انسان کسته تعامل اختیار است خودی اختیار خود منه و هر قوم حق خود ارادیت داره، حق آزادی داره. هر قوم کسته مردمای جای کی مشونا فیصله که مطلب حکومت از چیرنگا باشه، فیوچر از چیرنگا باشه، چیرنگا اونا میخواد زندگی کنه، چیرنگا باید قانون کسته اونا کسته داشته باشه. هر قوم کسته خودی حق رو داره. این پیمین پیغام چیز است، یعنی خود از اصلاح است و اونایی که هیچ زار نمونه اونا کسته منی امت کسته فساد مینداخته و اگر تو میگی ما برای پوره امت را کسته ما میگرم مطلب تو میگی نه ما مثلا ما ازرایم لیکن ما میخوام برم سعودی عرب رم بگیرم، مثلا ما کسته برم الجزایر مراکو میگیرم، تو فساد مینداخته، تو جنگ مینداخته، خون چیزا کسته دمرش مینداخته دیگه. او یک فساد است که تو شروع کردن ده هست لیکن تو کنترل شر نمیتونی تر که ما معامله داعش وش کردی در سوریه در عراق چیکار شد و امروز کسته متمنی افغانستان کسته مومن گرنه و ما امروز این شما پیشن گوینم که اینوی طالبان که امروز است که مطلب از منی فساد که نا شروع کرده، یعنی مطلب فساد دزی سنس که استان کلانترین شرک استان کلانترین فساد یعنی که تو اختیار انسانای دیگر اختیار اقوام دیگر از پیش از نا سلب منی خود دیکتاتور کسته جور منی کسته خود خدا کسته دبل زمین جور منی مینا کسته بنیاد زی دبل جنگ و فساد هی کسته ختم میشه. این کسته ما صرف این قص کسته مکو بنا منی
ज़मीन के फ़साद के पेलाव मना उम्मीद नु कि मतलब वीडियो दूरदराज दा बख्शिश बाशा उम्मीद नु कि मतलब پیغام از ما کسته ما پیغام پرسنده تنسته باشم بازم کسته این کسته یک دفعه دیگه مگم یک او سرمن نیه مطلب یک او مذهبی تبلیغ نیه است این کسته این مطلب صرف یک دعوت فکر است مطلب این کسته یک ریفلکشن است و اون کسته منیز ما منطق را یک طرف اشتم ما ساینس را یک طرف اشتم ما صرف یک مذهبی نظریه را کسته ما رو کسته پیش کردم از یک مذهبی نقطه نظر کسته در احترام ماه محرم کسته دیگه اگر دوستا کسته قد از ما اختلاف داره در باره یا کسته اونا بهتر ایدیا داره یا فکر نه که گوجای ما میس اینترپریت منم یا اصلا ما کسته غلط گفتم ضرور دست ما کسته پیغامش برسانم ما کسته بسیار زیاد خوشحال میشم و ما اگر شد ذکر شر منم حتی که تا ویدیو آینده کسته دیگه شما میتونین مر اصلاح کن تنقید کن سوال دارین سوال پرسان کن اصلاح کن دیگه مطلب هر رنگه مطلب در ذهن شما ما اوپن هستم برای سوالات و تنقید و اصلاح هر چیز که شما فکر تشکر دوستان خوش باش دوستان میتر که ما واپس خانه رفتم دوران واک در یاد ممات که همونطور که منی ازی ویدیو ما بعد از ریفلکشن در این نتیجه رسیدم که اصلاحی امت مطلب امام حسین که است لا اله الا الله بود مطلب بنیادی پیغام خودی حضرت محمد در یاد ممات که علامه اقبالم دمزی نتیجه رسیده و او شعر داره که نرمالی تمام جای لکایم بسیار جای ده امام بارا شما میگن و در مجالس هم که است اکثر گفتم میشه دیگه مطلب ما گفتم میره قد شما شعر کنم دیگه شما خبر ریپیتیشن میشه لیکن ما طبیعت در ذهن من نبود اول وقت که ما ریفلکشن کردم لیکن تو که مطلب علامه اقبالم مطلب دمزی نتیجه هی بوده که اون گفت شاه است حسین بادشاه است حسین حق که بناه لا اله است حسین دیگه بنای لا اله است حسین همونطور که ما گفتم نه که اصل پیغامی حضرت محمد که است اصل پیغام اسلام که است یعنی می بود که هر فرد آزاد است هر فرد آزاد است هر فرد اختیار خود داره و در بنیاد از فرد که تو یک معاشره جور میشه و معاشره هر فرد آزادانه اختیار خود داره و معاشره مقصد چی اون مست که و اختیارش نگاه کنه یک حکومت اسلامی مطلب دنیا اسلامی مطلب جامعه اسلامی اون مست که او حق را محفوظ نگاه کنه کسی دیگه حق نداره که مطلب حق را کس دست پیش بگیره در زور بیعت کنه برایشی در زور مطلب اختیارش تقدیرش ذکرش بگیره و هر فرد که است خلیفه پروردگار است من این زمین که است او گبره که است ما از انترپریتیشن گفتم علامه اقبالم دم زین نتیجه رسیدم تو خاطر اون حق که بنای یعنی بنیادی لا اله است حسین یعنی بغیر خدا او کسی دیگه که است خدا نیه و نماینده خدا در بلی زمین که هر فرد خودشه خود انسان که است نماینده پروردگار است خودشی اختیاری خود در تام اختیار خودشی حق را داره که تقدیر خود کسی جور کنه گو کسی دیگه نه گو کسی دیگه اگر حق تو میگره تو باید حسین وری انقلاب کنه تو باید حسین وری بغاوت کنه خلاف شکست استادش نوی که حسینی است این مطلب بنیادی پیغامی حضرت محمد بود بنیادی پیغام اسلام و وقتی که مطلب دیگه که ما بعد حضرت محمد مثل یزید و ریاض ما که ما کوشش نکی و اختیارات در بگیره و گرفته دم و دیگه مسلمان سرخم نه و قبول نه الان که نماز میخوان الان که روزه میخوان الان که عبادت میکرد الان که قرآن خوند الان که زکات میداد الان که خود مسلمان بود الان که سنت ها رو جامعه بود لیکن بازم گفت نه وقتی که تو بنیاد شده اصل پیغام شد رد کردی دیگه تمام دیگه چیزا که است بی‌معنی میشه یعنی بنیاد چیزه که لا اله یعنی تو اختیار خود تو از دست خود اختیار خود گرفته تو تحول یک فرد من اختیار یک جامعه تحول یک فرد من دیکتاتورشیپ رو که تو میری او که است بنیاد لا اله هر کس تو خراب منی از خاطر ما ریپیت کنم که برای چرا که امپورتنت دیگه شما شاید بورشن حقا که بنای لا اله است حسین است تشکر